دختر وسطیم رفته بودیم خرید کنیم واسش چند سال پیش توی بوتیکی بودیم، یه خانمی داشت ما رو تماشا می‌کرد، فروشنده بود. ما هم مشغول خرید بودیم. یه لکه لباسا رو مامانش برداشت دیگه اتاق پراب نبود. همونجا توی کوچولو بود دیگه، همونجا آماده کرد بچه رو این لباسو پوشون، این لباسای بلند خیلی قشنگ و روشن بود. مامان خیلی قشنگه، مامان خیلی قشنگه. گفت آره دخترم دیگه در بیار. بعد من گفتم خانم چقدر میشه؟ بعد گفت من در نمیارم. خانم داشت ما نگاه می‌کرد. بعدش یه دفعه گفتش که ببخشید میشه بپوشه؟ گفتیم بله میپوشه ولی الان نه عید، برای عیدش خریدیم. بهمن ماه بود. گفت بله من فضولی نباید بکنم ببخشید. گفتم نه خواهش میکنم. گفتم که میخوای الان بپوشه مثلا کسی بشه یکی دیگه ازت بخره؟ ما خنده گفتم. گفت نه آقا چه حرفیه، پسندید؟ گفتم بله. بعد حساب کردم. گفت ببخشید من فضول نیستم ولی حرفی میخوام بگم. من فرهنگی بودم، یه افسردگی گرفتم رفتم، تازه برگشتم سر کار چون کارم ول کردم، تازه اومدم تو بوتیک دارم کار میکنم، یه همچین سنی واسه اتفاق افتاد، دور از جون بچه شما، دور از جون بچه شما. گفتم خب چی شده؟ گفت دختر من همچین فضایی رو لباس پوشوندم. گفت ما هم الان بپوشن. گفتم نه برای عیدته. دختر من هیچ به عید نرسید، توی سانحه‌ای از تصادف کرد. ایوا. بعد گفت خواهش میکنم همین لحظه الان دریابید. من همون لحظه این اتیکت مارکو کندم، گفتم بپوش کیفشو ببر. الان 6 سال از اون موضوع میگذره، هر جا میریم لباس نو رو همونجا میپوشن بچهای من. بچهای ما با لباس نو از مغازه میان، از فروشگاه میان بیرون. به و یاد گرفتیم در لحظه زندگی